إن في الجنة بابا يقال له الريان يدخل منه الصائمون يوم القيامة لا يدخل منه أحد غيرهم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. با سلام خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی را آرزو میکنم و امیدوارم لحظه لحظه زندگیتون پر از خیر و برکت باشه و عبادات و طاعاتتون تا این لحظه پذیرفته شده درگاه خداوند باشه و بهره کافی رو، لذت کافی رو و منفعت و فواید بسیار عظیم رو که تا این لحظه از این ماه گرفته اید اون رو در دلتون حس کرده باشید، در وجودتون، در تمام احساس و عواطفتون این رو به خوبی دریافت کرده باشید که این ماه چقدر ماه بزرگی است. روزه یکی از استثنای عجیبی است این روزه که خداوند اون رو وسیله‌ای و راهی برای ورود ما به بهشت قرار داده است. این روزه از میان همه اعمال دیگه نیکی که انجام میدیم، در میان تمام عباداتی که انجام میشه، از نماز گرفته، از حج گرفته، از جهاد گرفته، از صدقات گرفته، یک تفاوت ویژه‌ای بسیار بسیار عالی داره و اون این که هم اجرش از همه بیشتره و همین که داره صفات عجیبی هست، داره صفات و ویژگی های عجیبی هست این ما که چنین استثناء هست که خداوند در اون قرآن رو نازل کرده است. ولی ویژگی خیلی عجیبی، خداوند به خاطر رحمت و لطفی که دارد بندگانش همه عبادات رو اجر مضاعف داده است. فرمود الحسنة بعشر امثالها، هر حسنه 10 برابر اجر دارد. والله یضاعف لمن یشاء، و خداوند اگه بخواد برای هر کسی که بخواد اون رو باز 10 برابر هم که سهله اون رو مضاعف خواهد کرد تا برسه به 700 برابر. ولی روزه باز هم از این بیشتر می رود و پیشتر می رود و اجر و ثواب عبادت خیلی بیشتر از این هاست که ما تصورش می کنیم و ثواب روزه بسیار بسیار بیشتر است. ببینید وقتی که در مورد عبادت مختلف می‌فرماید، از جمله در مورد صدقه می‌فرماید صدقه که شما صدقه رو که میدید مانند دانه است که شما میکارید، این دانه یک سنبله میده، این سنبله 7 تا خوشه میده، هر خوشه‌ای 100 تا دانه میگیره و میشه 700 برابر. بعد می‌فرماید والله یضاعف لمن یشاء، 700 برابر میشه اجر یه صدقه‌ای که شما میدید. بسته به نیت شما، بسته به اخلاصی که شما دارید، یک دونه صدقه تا 700 برابر و تا بیشتر از اونم میرسه که تا جایی که برسه والله یضاعف لمن یشاء. شما 700 رو اگه مضاعف کنید، یعنی 700 رو ضرب در 700 کن، ببین چند خواهد شد. اما در مورد روزه باز هم بیشتر از اینها هست، باز هم بیشتر از اینه که خداوند فرمود همه اعمالی که انجام میدید اجر اون تا 10 برابر و تا هر چقدر خداوند بخواد مضاعف خواهد شد. ولی در مورد روزه فرمود اما روزه فانه لی و انا اجزی به، اما روزه رو به خدا واگذار کرد. فرمود اما روزه چون برای من است، همه عبادت برای خداوند است، ولی این روزه اختصاصی خصوصیت دیگری دارد، اون همین که کسی بر اون مطلع نیست. نماز میخونیم، دیگران میبینند که ما داریم نماز میخونیم، صدقه میدیم، متوجه میشن، حداقل کسی که داریم بهش میدیم متوجه میشود و حرف نیک میزنیم، همچنین هست، به دیگری احترام میذاریم، همچنین هست. هر کار دیگری رو که انجام میدیم مردم میبینند، چه بسا مردم از ما تعریف و تمجید هم خواهند کرد و امکان داره که ریا نفوذ کنه در دل ما، مانند این که یه آبی چگونه در شکاف یک دیواری کم کم نفوذ خواهد کرد، این گونه در دل ما هم این ریا نفوذ خواهد کرد. ولی در مورد روزه کسی نمیبینه، چون کسی نمیدونه ما واقعا روزه هستیم یا نیستیم جز خداوند. نیتش در دل ماست، عملش هم باز ظاهرش نمیتونی، چیزی نداره که ظاهر بشه، مثل بقیه مردم دیگه هستیم. اگه کسی روزه نداشته باشه، دیگری هم روزه داشته باشه، فقط مثل همن، تفاوتی با هم دیگه در ظاهرشون نیست، مگه اینکه کسی امتناع کنه از خوردن. خب اگه دروغ بگه اون وقت روزه نیست اصلا،
تا اینکه براش مدح و ثنایی یا ریا و غیر ریایی درش وجود داشته باشه. اگه به دروغ بگه روزه هستم، خب اون به اضافه اینکه دروغ گفته و داره هدفش فریب مردم هست، عبادتی هم وجود نداره. اما نماز نه، نماز وقتی که داره میخونه دیگه داره میخونه و مردم اون رو میبینند. اما اجر روزه بسیار بسیار فراوان هست. ولی در روزه یک نقطه دیگری هم وجود دارد که پیامبر اکرم علیه السلام در مورد روزه فرمودند روزه صبر است. صبر هست روزه، معانی صبر در روزه است و به خاطر همین صبر در واقع سه نوع صبر داریم. صبر بر طاعت هست، صبر از اون چیزایی که خداوند حرام کرده و صبر بر مقدرات. ما باید صابر باشیم و روزه به ما صبر رو میآموزد و صبر هم خداوند فرمود انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب. خیلی مهمه که خداوند فرمود ما اجر صابران رو بی حساب میدیم، یعنی حساب و کتاب نداره، از فراوانی اون بی حساب هست. وقتی که میفرماید بغیر حساب یعنی اندازه نداره، بی اندازه بهشون اجر میدیم. بغیر حساب اصلا اندازه نداره. این یه معنی هست که این معنی است که خیلی ابتدایی و همه اون رو میدونن. میتونی معانی دیگه از اون بگیری. بغیر حساب یعنی این که اصلا نمیشه اون رو مقایسه با عبادات دیگر کرد، از همه عبادات دیگه بیشتره. بغیر حساب یعنی این که اصلا براش اندازه قائل نیستیم، یه اجری بهش میدیم که اندازه براش قائل نیستیم که بگیم چقدر. هر چقدر خداوند بده و فراوان خواهد بود. کرم خداوند هم خود میدانید که خداوند کریم رؤوف الرحیم چقدر از این عبادت رو برای روزه‌دار در نظر گرفته است. واقعا که روزه دری از دروازه های بهشت هست که اینگونه خداوند به اون اجر داده. در روزه این سه نوع صبر وجود داره. عرض کردم صبر بر طاعات درش هست، صبر بر گناه و معصیت، یعنی از گناه و معصیت صبر کنی و ما حرم الله رو ترک کنی، و همچنین صبر بر اقدار الهی، اون که مقدر شده است و مقدر هست، چگونه صبر کنیم بر اون. خیلی مهمه این که در روزه همه اینها وجود داشته باشد. پس اولینش صبر بر طاعت. ما مکلفیم به طاعت خداوند در این که فرمود نخورید، نیاشامید، مقاربت نداشته باشید. اون چیزایی رو که قبلا حلالتون بوده در طول سال، در این یک ماه، در روزهای این یک ماه بر شما ممنوع هست. پس ما صبر بر طاعت میکنیم، چون این رو به خاطر اطاعت از خدا انجام میدیم. پس این نوع اول. نوع دوم صبر بر ما حرم الله هست. خداوند حرام کرده این که کسی در روز رمضان چیزی رو بخوره یا بیاشامد یا با همسرش مقاربت داشته باشد. پس صبر میکنیم از این که مرتکب حرامی بشویم، بر این هم صبر میکنیم. چه بسا اونایی که جوانترن نفسشون خیلی خواهان این هست که بخورن، بیاشامن، لذتاشون رو ببرن، با همسرشون هم بستر بشن، اما امتناع میکنند از اینها به خاطر رضایت خداوند. و این صبر و بردباری که دارن در اینجا اجر بسیار فراوانی دارد. و همچنین صبر سومی که وجود داره، صبری که بر اقدار الهی هست. امکان داره انسان صابر به خاطر صبرش به بعضی مسائل مبتلا بشه، تشنگی شدید، گشنگی شدید و شاید مسائل دیگری هم براشون پیش بیا، ولی باز هم صبر میکنند و جلوی تشنگیشون رو، گشنگیشون رو میگیرند. ضعف بدن براشون ایجاد میشه، ضعف نمیدونم، امکان داره سرشون گیج بشه، سرشون درد کنه. بعضی از خستگی های خاصی که جزو مقدرات الهی هست براشون پیش بیاد به سبب روزه، ولی باز هم صبر میکنند و روزشون رو نگه میدارند و این اطاعت رو انجام میدهند. و اینها همه ناشی از این هست که از اینجا نشأت گرفته که انسان اعمالش رو به خاطر رسیدن به ثواب الهی انجام میدهد. اینجاست که خداوند فرمود انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب. پس یکی از دروازه های بهشت به روی همه صابران باز می شود که خداوند فرمود در خیلی از جاهای دیگه. ببینید بعضی از اهل علم در تفسیر این آیه فرمودند که واستعینوا بالصبر والصلاة، فرمود استعانت، کمک بگیرید برای اینکه نفستون تقویت بشه، ایمانتون راسخ بشه، به خدا بیشتر نزدیک بشید. از چه این کمک بگیرید؟ از صبر و نماز. بعضی گفتن مقصود از صبر از اینجا یعنی از روزه کمک بگیرید و از نماز.
استعینوا بالصبر والصلاة یعنی استعانت بکنید، بگیرید از روزه و از نماز. همونطوری که امام بغوی میفرماید الصبر بالصیام، همون اینجایی که فرمود یا ایها الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان الله مع الصابرین، خداوند همراه با صابرین هست، یعنی همراه با اونها، یعنی با کمک کردن به اونها، یاری رسوندن به اونها، به تمام کسانی که مشکلی دارند. به این دوتا پناه ببرید، یکی صابر باشید، به وسیله روزه گرفتن این صبر رو تقویت کنید و همچنین ذکر خداوند و نماز خوندن و عبادت دیگر کردن. اینها هر دو ممکن است. بس صبر به روزه فرمود الصبر فی الاصل حبس النفس، اینه که انسان خودش رو کنترل کنه در اینکه مرتکب گناه و معصیت بشه. ببینید ما خودمون رو در رمضان کنترل میکنیم به اینکه نماز میخونیم، روزه میگیریم و در این ماه از مأکولات و مشروبات و از همه اینها اجتناب میکنیم، از هوس‌های نفس اجتناب میکنیم. پیامبر اکرم علیه السلام وقتی که در مورد ماه مبارک رمضان فرمود، در مورد این ماه فرمود شهر الصبری، فرمود ماه رمضان ماه صبر هست. همونطوری که در حدیثی از ابو هریره روایت شده است که فرمود شهر الصبری و 3 ایام من کل شهر صوم الدهر، میفرماید که ماه رمضان که ماه صبر هست، اسمشو گذاشته ماه صبر، و 3 روز از هر ماه هم که اگر روزه بگیرید در واقع روزه کل دهر رو، کل سال رو گرفته اید. یا در حدیث دیگری در اونجایی که پیامبر اکرم علیه السلام در باب انواع صبر و بحث اهمیت صبر کردن، حدیث ابو امامه هست که در مورد این فرمودند. و در حدیث دیگری فرمود صوم شهر الصبری یا شهر رمضان، فرمود روزه ماه صبر، ماه رمضان، و صوم 3 ایام من کل شهر و رمضان الی رمضان صوم الدهر و افطاره. این در واقع اجر بسیار زیادی که خداوند برای این ماه قرار داده است که ما در واقع بردباری و صبر رو از این ماه می‌آموزیم. در طول ماه مبارک رمضان ما در معرض خیلی از چیزهایی هستیم که به ما فشار خواهد آورد. خوردن و آشامیدن به جای خود، مقاربت جنسی هم موضوع دیگه، ولی اونهایی که مشغول کار زندگیشون هستند خیلی چیزها هستند که به اونها فشار میاره که بله تو عذر داری، میتونی روزت رو بخوری. شیطان هم وسوسه میکند. کسی که داره کار و تلاش زندگیش رو میکنه، سر کارش میره، داره کار تجارت یا هر کار دیگری رو انجام میده، وسوسه میشه خب حالا روزتو بخور، هوا گرم زمستان که اومد میگیری، اما اون صبر میکنه و خداوندم اجر بی حساب به اون خواهد داد. کسی که بیماری داره، شاید بیماریش هم خیلی شرعاً جایزه، کسانی که بیمار هستن عذر دارن و میتونن روزه نگیرن، ولی شاید یه بیماری جزئیه اما وسوسه های تو دلش میاد که روزه نگیره، ولی خداوند اون رو به خاطر صبری که میکنه و روزه‌ای که میگیره اجر و ثواب میدهد. گرفتن روزه و صابر بودن به خاطر این عبادت اجر بسیار زیادی دارد و خود روزه به ما یاد میدهد، آموزش میدهد چگونه در مقابل خواهش‌های نفسمون صابر باشیم. صبر یکی از صفات بسیار بسیار متعالیه هست که چگونه میشه اون رو به دست آورد و اجر کسی که صبر هست بهشت هست. صابران کسانی هستند که موفقند و این تصبروا و تتقوا لا یضرکم کیدهم شیئا. همه جا اینجوریه، اگه صابر باشید و تقوا پیشه کنید. یا در جاهایی از اوصاف پیامبران و اولوالعزم صابر بودن است. واصبر کما صبر اولوالعزم، صبر کن، دستور به پیامبر داد خداوند که صبر کن آنگونه که پیامبران و اولوالعزم صبر کردند. و ما صبر رو از روزه یاد میگیریم و صبر هست که درهای بهشت رو برای ما باز میکنه و ما را در مصاف کسانی قرار میدهد که چنان درجات عالی داشتند و از جمله صابرون بودند. و در قرآن کریم بسیار در مورد صبر ستوده است و آیات بسیار فراوانی، شاید بیش از 200 آیه در قرآن کریم در بحث صبر و اجر صابرین آمده است. و ما هم اگر بخواهیم به جایی برسیم باید یاد بگیریم که چگونه صبر کنیم. از مهمترین صبرهای قبل از هر چیز دیگری ما شاید بتونیم
در برابر فشار دشمنانمون صابر باشیم. شاید بتونیم در برابر بعضی از مقدرات صابر باشیم. اگه کسی مریض شد، اگه کسی نعمتی رو از دست داد، ولی صبر کردن در برابر خواهش‌های نفس یکی از مهمترین و اساسی ترین صبرها هست. اگر آموختیم که در مقابل خواهش‌های نفسمون بیستیم و مقاومت کنیم، قطعاً در مقابل هر دشمن دیگری مقاومت خواهیم کرد. اون کسی که در مقام نفس خودش بازنده است، در مقام هر مبارزه دیگری بازنده است. اون کسی که نمیتونه جلوی نفسش رو بگیره، یا بدونید، یقین داشته باشید که نمیتونه در مقابل دشمنان دیگرش هم مقاومت کنه و بیسته. پس از روزه یاد میگیریم که چگونه در مقام مقابله با نفسمون و مقاومت خواهش‌های نفسمون بیستیم. خواهش نفس ما از ما میخواهد که ببینید در ماه مبارک رمضان، طول این ماه در بعضی جاها بیش از 18 ساعت، 19 ساعت، 20 ساعت مردم دارن مقاومت میکنن در برابر خواهش نفسشون. چیزی که همیشه عادت کردن، طول سال ما داریم میخوریم، میآشامیم و هیچ مشکلی هم نداریم، مرتب مشغول خورد و نوش هستیم. اما یک ماه میرسه که در این یک ماه خداوند به ما میگه دست طلوع فجر تا غروب آفتاب شما نباید هیچی رو بخورید. و ما هم این رو تمرین میکنیم که نفسمون میخواد، دلمون میخواد که بریم بنوشیم از همه نوشیدنی های مختلف، مخصوصا در این زمان که بسیار فراوان است. نفسمون میخواهد که بخوریم از همه غذاهایی که بسیار لذیذ و خوشمزه هستند. نفسمون میخواهد که با همسرمون، ببینید همسرتون که در کنار شماست و خودشو مزین کرده، نفستون میخواد که این کار انجام بدید، اما کنترل میکنید و مقاومت میکنید. به خودتون میگید من روزه هستم و به خاطر اینکه روزه هستی در مقابل این خواسته ها مقاومت میکنی و یاد میگیری که چگونه صابر باشی. و صبر کردن یعنی مقاومت کردن. مقاومت در مقام انجام عبادات، مقاومت در مقام دوری از گناه و نافرمانی کردن خداوند، مقاومت در مقابل مصیبت ها و بلاهایی که میاد و مقاومت کردن در مقابل دشمنانی که شما رو تهدید میکنند. همه اینها فقط به این شیوه ممکن هست که انسان یاد بگیرد و تمرین کرده باشد به این که چگونه یاد بگیرد بایستد، چگونه مقاومت کند در مقابل این خواهش های نفسانی. تمرین کنیم و فرصت بسیار عظیمی است که خداوند ما را به وسیله ایجاد این صفت زیبا به بهشت راه بدهد و این گونه است که روزه دروازه مهمی از دروازه های بهشت است و سبب عظیمی از اسباب دخول بهشت ما هست. همین که یاد بگیریم که چگونه صبر کنیم و صابر باشیم، یقینا خداوند از ما میپذیرد و راه ورود به بهشت رو برای ما فراهم میکند. تا برنامه دیگر همه شما را به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.